تا حالا نون بدون گلوتن خوردید؟ مثلا میدونید بدون گلوتنش یعنی چی؟ مثلا خود گلوتن یعنی چی؟ دونه گندم اکثرش نشاسته است و درصد دیگه‌ای که داره اکثرا پروتئینه. 10% اون پروتئینا رو آلبومین تشکیل میده، بقیه‌اش هم گلوبولین و گلوتن تشکیل. حالا خود گلوتن هم باز دو بخشه. یکیش گلوتنینه، اون یکی هم گلیادینه. تو پخت نون یکی از وظایفی که این دوتا چیزی که گفتم گلیادین و گلوتنین دارن اینه که یکیشون وظیفه کشسانی نونو داره، اون یکی هم وظیفه استحکام نونو داره. حالا تو پخت نون گلیادین باعث کشش نون میشه، گلوتنین هم باعث استحکام نون میشه. حالا خود گلوتن هم تو خیلی چیزا هست، همونطور که میدونین تو نون هست، ولی توی سوسیس هم به کار میره واسه استحکام خود اون گوشتا، توی آب نبات هم به کار میره، توی پاستا هم استفاده میشه. حالا اینکه تو خیلی از مواد غذایی میشه پیداش کرد، یه مشکلی ایجاد. یه عده بیماری دارن به نام سلیاک. حالا سلیاک چیه؟ سلیاک بیماریه که توی روده کوچیک اتفاق میفته. وقتی که پرزای داخل روده نمیتونن گلوتن رو هضم کنن و نتیجه این که این پرزا نمیتونن گلوتن رو تجزیه کنن یا هضمش کنن اینه که یه جورایی پس میزنه بدن این ماده رو، که این ریاکشن یه جور بیماری خود ایمنیه که به خاطر این بیماری برون روی و اسهال به وجود میاد. علائم بیماری سلیاک هم بعد از چند دقیقه چند ساعت بعد از مصرف گلوتن خودشو نشون میده که میشه گفت شامل آسم، خارش، کهیر، بیماری پوستی و غیره میشه و در بدترین موارد میشه به ریاکشن‌های آلرژیک بسیار شدید که حتی باعث مرگ هم شاید بشه منجر میشه. طبق آماری که اعلام شده 0.7% تا 1% مردم جهان به بیماری سلیاک مبتلا، که میشه گفت 80 میلیون نفر جزش میشه، که اکثرشون هم خانوما و کودکان زیر 6 سال. تو سال 2013 سازمان جهانی غذا و دارو یا همون FAO یه قانون گذاشته بود که اگر میخواید برچسب غذای غیر گلوتنی بذارید روی محصولاتتون، باید حداقل مقدار 20 ppm یا کمتر گلوتن توش باشه. خود ppm یعنی 1 میلی گرم در 1 کیلو. حالا اینایی که سلیاک دارن چی بخورن؟ جدیدن خیلی دیده میشه توی سوپرمارکت ها، مثلا تو فریزرها من زیاد دیدم. نون تست غیر گلوتنی هست، توی قفسه‌های ماکارونی غیر گلوتنی هست، حتی سوسیسایی که همین قبل از این گفتم توش گلوتن هست بدون گلوتنش هم حتی پیدا میشه. با توجه به اینکه مدت زمان درمان سلیاک خیلی طولانیه، میشه 1 سال یا چندین سال طول میکشه، خیلی سخته که به مدت 4 سال غذای غیر گلوتنی بخورید. مخصوصا حتی مثلا اگه مهمونی میرید، خیلی‌ها نمیدونن که تو چی گلوتن هست. شاید تو سوسیسی که مصرف میکنن گلوتن باشه، شاید توی نون لواش، حتی همه چی داره دیگه. خاطر همین خیلی رژیم غذایی که مخصوص بیماران سلیاک هست خیلی چیز سخت و میشه گفت حساسیه، چون همونجوری که گفتم و همینم که هیچ درمانی براش پیدا نشده نشون میده که خیلی بیماری سختی میتونه باشه. حالا برگردیم به خود گلوتن، بگیم که اصلا اسم گلوتن از کجا اومد. همونطور که میبینید اسمش خیلی شبیه گلو یا همون چسب به انگلیسی، که دقیقاً از همون اسم گرفته شده. حالا واسه به دست آوردن گلوتن 2 تا چیز لازم، یکیش آبه، یکی هم آرد گندم. با مخلوط کردن آرد و آب یه مخلوط چسبناکی به دست میاد به نام گلوتن، که دقیقاً به خاطر همین از کلمه گلو که همون چسب گرفته شده. حالا چیزی هم که خیلی شبیه این اسمه گلوتامات، که یکی از ویدیوهای در حال ساخته اونم هست و اگر درست شد کارتش این بالا میاده، این بالا یا این بالا. و حالا چون که ساختن همه این مواد غذایی بدون گلوتن، چون گلوتن نباید توش باشه، قیمتش 200 برابر هم بالاتر از قیمت محصولاتی که مشابهن و گلوتن هم دارن توش. حالا تو بحث نون هم اگر بخوایم صحبت کنیم، یکی از جایگزینای آرد گندم خمیر ترش. خود خمیر ترش هم از آرد گندم استفاده میکنه، ولی به خاطر اون تخمیری که میشه گلوتنش کاملا تجزیه میشه و حداقل میرسه. و پروسه ساخت خمیر ترش چیزی به نام ساوردو استارتر، یعنی استارتری داره که باهاش خمیر ترش درست میکنن، که خیلی هم طول میکشه ولی یه جوری مثل ماسته. ولی از اونجایی که فقط تو جوامع، یعنی نمیشه گفت فقط تو جوامع غرب، ولی اکثرا تو جوامع غرب بیماری سلیاک وجود داره و کمتر سمت آسیا و شرق کره زمین پیدا میشه. تو ایران از اونجایی که مصرف نون خیلی بالاست، پس مصرف گلوتن هم خیلی بالاه. تو خود ایران مصرف نون سالانه 150 کیلوه، نفری 150 کیلوه. از اونجایی که بیشتر زمینای ایران مناسب گندم کاریه و فقط شمال برنج کاری میشه، نمیشه مصرف نونو کم کرد. جمله آخر این که حواستون به خودتون باشه.
بچه اینا عباس فکت چک کرده، اگر غلط غلط بود تو کامنت ها بگید لطفا.